عزم آن دارم که امشب نیم مست پای کوبان کوزه سر به بازار قلندر برنهم پس به یک ساعت به بازم هرچه تا که از تزویر باشم رهنما تا که از پندار باشم خودپرست پرده پندار می باید درید وای توبه تزویر می باید شکست خدا دارم وقت اون آمد که دستی برزنم آی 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 چند خواهم بود آخر پای بست یار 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 داد
سحر در میخانه نهادی